افسانه روباهی مکار و گرگی نادان. بود نبود یک روباه بود. وی از جمله روباهای هوشیار و مکار و از کار بیزار و به خوردن تیار بود. همینش عجیب بود که هرچی میخواست میشد، هرچی میگفت مییافت. روزی باغ دریافت عجب نازنین، سبز و خرم، سبزار و تاکزار. خدا داد، گفت روباه و نیز پیشبی و آنجا رفت و از آبموری تگی دیوار گذشته به خوردن انگور درآمد. قند بر این شیرین بود انگوری صبح سرخی صاحبی، از آن شیرینتر انگوری حسینی و دارایی. خورد خورد از سیری مست شد و شکمم سیر شد، غمم دور شد. گفته روی سبزه فارم و ملایم غیل زد. این سو غیل زد، آن سو غیل زد، آنچه خورده بود هضم شد. باز خورد و دراز کشید و سحری چشمی روز گشاده نشده با طعمی خوش برآمده رفت. چند شب کیف و صفای داشت روباه در آن باغی پر از میوه های لذیذ. صاحب باغ هر سحر در باغ خود آثار تاراج و غارت، سرهای انگوری نیم نیم خورده به چار طرف پرتافته، گلی سبزه پایمال شده را دیده خون دل میخورد. بالاخره او در قصد جزا دادن غارتگر شد. دنبه گوسفند را در دام نهاده به سر مرزه گذاشت. روباه شب آمد و در سر راهش دنبه را بدید. دنبه پوسکنده سبسفید ملایم، روغنی خوشمزه را دیده اشتهایش کرنه شد. دهانش آب گشاد، اشکمش تنبور نواخت. خواست از دنبه پاره برکند، ولی خود را نگاه داشت. فریفته نفس مشو که گرفتار دام خواهی شد، بگفت خود به خود روباه. دنبه کار خود را کرد، دلش دیگر انگور نطلبید. انگور به نظر روباه ترش و بی‌مزه نمود. تو از جنسی درنده های ای روباه، گفت خود به خود. گوشت باید بخوری نه انگور. به دنبه چشم دوخته بود و آب دهانش را فرو برده بایست لب میلیسید. چی کار کنم که دهانم به این روغن کرد برسد و دندانهایم که کیها باز گوشت نخوردند این روغن جانبخش رو بخورند و روده های خوش شدم ملایم شوند. با همین خیال از باغ روباه بیرون رفت. پایهایش او را راست به خانه گرگ رسانیدند. گرگ روباه را دیده خرسند شد. مرحمت مرحمت مهمانی عزیز، گفت گرگ. کی هاست که در آرزوی دیداری تو بودم. تو را خدا فرستاد که با پای خود به پیش درم آمدی. درآ، نترس. دندانهایم الماس برین، چنان با احتیاط میخورمت که یگان جایت آزار نمییابد. نیتی بد نکنید پهلوان، گفت روباه. من با نیتی نیک پیش شما آمدم. باری اول میبینم که مخلوق از ذات روباه با نیتی پاک پیش ما
گرگان آمده است. اگر غرضی در دل نمی داشتی اینجا نمی آمدی. غورید گرگ گرسنه. سوگند بر روح مقدسی سراولاد ذات روباه که مرا غرضی در دل نیست. گفت روباه احمق است آنی که به سوگند تو روباه باور کند. تبسم کرد گرگ. هیچ گمان نکرده بودم که شما به این اندازه بدگمان هستید. من آمدم که شما را به باغی سبز و خورم دعوت کنم. آنجا دنبه سبسفیدی بزرگی است. بگفت روباه. دهانی گرگ از شنیدن دنبه سبسفید آب گشاد و همه را فراموش کرده همراه روباه روان شد. آمدن زمان با حرص خود را به بالای دنبه انداخت و به خبر ماند که چه خیل دو پای پیشش گرفتار دام شد. خود را به عقب کشید، به چپ و راست زد، ولی بفایده. قریب بود که پایهایش را شکند. ای روباه، گفت گرگ، تو زیرکی، علاج هر کار را میابی. بگو چه کار کنم که پایهایم از دام رها شوند؟ روباه گفت تو خودت پهلوانی، قوتی 100 روباه را داری. تا توانی زور بزن. گرگ آنچنان زور زد که پایهایش شکستند و از هوش رفت. روباه مکار به سری دنبه را خورد و به حال گرگ نادان خندیده برآمده برفت.